امروز دو تا هدفون QCY میخوام بررسی کنم که زیر قیمت 1 میلیون تومانه، ولی آپشناش عجیب و غریبه. هم نویز کنسلینگ داره، هم گیمینگ مود داره، هم میگن صداش خوبه. سلام فیلاتلیا عزیز، امروز میخوایم هندزفری T13 QCY رو بررسی کنیم. دو تا مدل داره، یکیش نویز کنسلینگ داره و یکیش نداره. از نظر طراحی ظاهری تفاوت خیلی زیادی با هم دیگه ندارن غیر از مات و براق بودن. مدلی که در اصل نویز کنسلینگ نداره خیلی براق و شفافه و خط و خش روش زیاد میفته، اما مدلی که نویز کنسلینگ داره ماته. هم خود هندزفری به این صورت طراحی شدن، هم بدنه بیرونی کیس، و توی این مدل که نویز کنسلینگ هم نداره خود هندزفری باز براق هست. ظاهر دو تا ایرفون کمی با هم دیگه متفاوته، یعنی این یکی درسته که حالا ماته و یکی براقه، ولی خب این دومشون هم فرق داره. یکم دومش بلندتر و یک کوچولو ضخیم‌تره، این یکی دومش یک کم کوتاه‌تر، یک کم نازک‌تر، یک کوچولو همش فرمی که وصل شده به اون قسمت بالا با هم دیگه متفاوته. ولی از این ور این قسمتی که داخل گوش قرار میگیره خیلی شبیه به همه و واسه همین فرقی روی قرارگیری رو گوشتون زیاد نداره. کیس فقط یه دونه چراغ داره و با چراغاش نمیشه درصد شارژ کیس رو متوجه شد. یه دونه دکمه داره که برای ریست کردن خیلی به درد میخوره، برای پیرینگ مود خیلی به درد میخوره و نسبت به مدلایی که دکمه ندارن واقعا این مدل کیسا راحت‌تر میکنه کار آدم. هر دو در مقابل رطوبت مقاومت مناسبی دارن. IPX5 استانداردیه که توی این رنج قیمت یه آپشنه واقعا. پورت تایپ سی داره واسه شارژ شدنش، ولی با کابل تایپ سی شما الان بخواد یه دونه کیس اینطوری رو شارژ بکنید نباید 2 ساعت طول بکشه و 2 ساعت زمان شارژ شدنی که هر دو یکسان عین هم دارن به نظر من زمان خیلی زیاده. حالا جالبه با اینکه 120 دقیقه طول میکشه شارژ شه، ولی فقط تو 5 دقیقه میتونه 1 ساعت پلی تایم به ما بده. یعنی 5 دقیقه شارژش کنیم به نظرم خوشگل‌تره. حالا با این زمان شارژ زیاد جالبه که کویک شارژ هم هست، یعنی یکم تناقض داره. قراره که مثلا 5 دقیقه 1 ساعت به ما پلی تایم بده، ولی قراره که کلش 2 ساعت طول بکشه شارژ شه. این تناقض یه جاش میرنگه، یا اعداد و رقم‌ها اوکی نیست، یا اینکه این 5 دقیقه اندازه 1 ساعت پلی تایم نمیده. بذارید موزیک تایمش هم بهتون بگم. 8 ساعت میتونید باهاش موزیک گوش بدید با صدای 50%. اگر صدا بره بالاتر حتما این زمان میاد کمتر میشه و تو حالت استندبای هم حدود 100 ساعت نوشته که میتونه حالت استندبای باشه. البته برای QCY ANC دار نوشته 100 ساعت و برای مدل معمولیش 80 ساعت. با کیس مجموعاً 40 ساعت تقریبا میتونید ازش استفاده کنید، باز با صدای 50% که بهتون گفتم. یعنی مثلا 3-4 بار هندزفری که شارژش هم شد میذاره تو کیس، دوباره شارژش میکنه، دوباره استفاده میکنه. اینا با هم دیگه 48 گرم وزنشونه و این هندزفری تکی 6 گرم وزنشه. روی گوش هم بذارید بذارم و ببینیم که قرارگیریش چطوره. با توجه به اینکه سری سیلیکونی داره و این قسمتش تقریبا بیزی کوچیکیه، از این فرماست که رو گوش بیشتر افراد خوب قرار میگیره. البته این چیزیه که هر کسی منحصر به فرد باید تست کنه. این دومی که داره پایین میاد و به این صورت اینجا قرار میگیره کمک میکنه که مکالمه این هندزفری هم بهتر باشه. میکروفونی که روش کار شده این قسمت پایینش هست. هر دوشون 4 تا میکروفون دارن. خیلی باحاله که مدل معمولیش که نویز کنسلینگ هم نداره باز 4 تا میکروفون توش به کار رفت. بذارید یکم از اپلیکیشنش بگم چون خیلی باهاش حال کردم و به نظرم یه ویژگی باحاله که یه هندزفری تو این قیمت اپلیکیشنی داشته باشه با این ویژگی‌ها. اسم اپلیکیشن QCY. وقتی واردش میشید شما اکولایزرهای مختلف رو میتونید انتخاب کنید که چند تا دیفالت داره مثل پاپ و باس و اینا و کاستومایز داره. میتونید کاستومایز بکنید، این آپشن خیلی مهمیه. دومین مسئله اینه که یه حالت گیمینگ مود داره که هم از رو خودش میتونید انتخابش بکنید، هم از داخل اپلیکیشن. توی موردی که نویز کنسلینگ داره شما دسترسی دارید به خاموش روشن کردن نویز کنسلینگ و همینطور مود ترانسپرنت که صدای بیرون کاملا بیاد داخل و اینا همه آپشناییه که معمولا توی هندزفری این رنج قیمت خیلی درست حسابی پیدا نمیشه. توی پنجره سوم این قسمتی که ستینگ هست شما میتونید کنترل روی هندزفری رو شخصی سازی کنید، یعنی اونطوری که دوست دارید کنترل کنید. آقا یه بار زدم چیکار کنه، دو بار زدم چیکار کنه، گوش چپ چیکار کنه، گوش راست چیکار کنه و همه اینا طبق نظر خودتون باشه. لزومی نداره این اون چیزی که تو دفترچه نوشته همیشه بخوایم انجام بدیم و اینکه این قابلیت رو داره که خودمون میتونیم انتخاب کنیم یه ویژگی و یه آپشنه. این فاین ایرفون هم حتی داره، بزنید صداش در بیاد اگه یه جای تو مثلا محل کارتون خونتون شلوغ پلوغ بود گمش کردید ولی صداش خیلی کمه، موزیک پلی کنید اگه بلوتوث بهش وصل باشید زودتر پیداش میکنید. و یه آپشن باحال اسلیپینگ موده. اسلیپینگ مود میدونید چیه؟ مثلا تو موقع
که میخواید بخوابید دارید هندزفریتون آهنگ گوش میدید یا پادکست گوش میدید میچرخید، این تاچ دیگه قطع میشه. یا مثلا تو اتوبوس یه جایی که خلاصه در حالت درازکش یا نشسته‌ای هستید که ممکنه با تکون دادن سرتون تماس پیدا کنه این قسمت تاچ، این قطع میشه. این تاچ رو قطع میکنه، تاچ کار نمیکنه تا وقتی که دوباره بذارید تو کیس. در رابطه با کیفیت صداش به نظر من اولین بار که گوش کردم خیلی خفن نیومد. خب البته توی 1 میلیون تومان شما هندزفری دارید میگیرید، نباید انتظارتون زیاد باشه، ولی کاستماایز اپلیکیشن رو که استفاده کنید، باس رو عوض کنید، تریبل رو عوض کنید، اینجور داستانا، میبینید که نه، هندزفری قابلیت اینه که صدای خوبم پخش بکنه داره، فقط نیازه که یه مقدار اون اکولایزر تنظیم تر بشه. پس از نظر تفکیک صدا و کیفیت صدا به نظر من متوسطه. باگ قضیه یکم رو بیس خیلی عمیق و نرم نیست و من خیلی دوستش ندارم، صدای بیس رو برای همین کم کرده بودم تو اکولایزر، ولی تو بخشای دیگه صدا تقریبا نرماله و میتونه که آدمو راضی بکنه. ولومش هم بذارید بهتون بگم که کاملا زیاده، یعنی من از اونام که این هندزفری رو اگه بخوام استفاده کنم رو ولوم 80 90 کافیمه و نمیذارم روی 100. تو بخش صدا نمره قابل قبولی میگیره تو بازه قیمتی خودش. و بریم سراغ مکالمش. مکالمه اینجور هندزفری ها کلا نسبت به اونا که داخل گوشه بهتره و این چون 4 تا میکروفون هم توش کار شده، حتی تو مدلی که نویز کنسلینگ نداره، مکالمه با کیفیتی داره. یه سیستمی هم داره که بتونه در اصل نویز میکروفون هم بگیره و صدا رو کمی بهتر و شفافتر برای نفر مقابل پخش بکنه و مجموعاً میتونم بگم که خب مکالمش جای به مشکل خاصی بر نمیخورید مگر جاهای خیلی شلوغ یا خیلی باد و خیلی همهمه و اینجور داستان. رسیدیم جمع‌بندی هیلاتلی. همین اول بگم اون جاهایی که من دیگه برای جفتشون نکاتون نگفتم به خاطر اینکه شبیه به هم بود. مثلا تو کیفیت صدا خیلی صداشون نزدیک به همه و تفاوت زیادی نداره، واسه همین دیگه من دوبار توضیح ندادم. خیلی خلاصه و تیتوار بخوام بگیم که یه هندزفری که نویز کنسلینگ داره، صدای خوبی داره، یه سری آپشن داره، اپلیکیشن هم داره و مجموعاً تو همه اینا لول متوسطی داره. اینطوری نیست که کار نکنه فقط اس باشه، حالا شاید خیلی هم خفن نباشه، ولی با این آپشن‌ها زیر قیمت 1 میلیون تومان الان در حال حاضر، یعنی 15 اسفند 1401، باید بگم ارزش خرید بسیار بسیار بالایی داره و همه اینا باعث میشه که ارزش خرید این به نظرم واقعا رو نمره 9 و 10 بچرخه و منطقی باشه که اگه بخواید یه هندزفری از اون قیمت بخرید، این مدل جزو انتخاباتون یا گزینه‌هاتون باشه. دمتون گرم که ویدیو رو تا اینجا دیدید. در نهایت واسه هندزفری همیشه توصیه‌ام اینه که خودتون هم تستش بکنید و امیدوارم این ویدیو فقط کمکتون کرده باشه. خیلی هم خوشحال میشم چنل ما رو سابسکرایب بکنید و لایک شما کلی به ما انرژی میده.